چه نیازی بود قهرمان بازی در بیاری؟ داشت اذیتتون میکرد. خب اینجا مردم کارشون اذیت کردنی، باشون دعوا کنی خودت تو درد سر میافتی. نتونستم تحمل کنم، اون عوضی دستتون رو گرفت. تو مگه برادرمی که نتونستی تحمل کنی؟ الان ما رو توی درد سر انداختی دیگه. الان به بابام چی جواب بدی؟ اون که میگه همش به خاطر من شده، نه من بیرون میرفتم و نه این اتفاق میافتاد. به سختی تونسته بودم ازش اجازه بگیرم. نگران نباشید، آقا اقبال بهتون چیزی نمیگه. داداش بهادر، یه کاری کنید اول برید بیمارستان. دختر تو دیوونه شدی؟ برید بیمارستان. بی سر و صدا میریم خونه. مگه نمیبینی داره از دستش خون میره؟ کی گفته بود که قهرمان بشه؟ گرفتاری شدی. الان نبینم بری به بابا چرت و پرت تحویل بدی. اولش هم گفتم خانم،